این ایرا بله کوتل مورا. السلام علیکم. چی حال اول؟ شکر بخیر اینجا. خوب هستین؟ بخیرین؟ بله کوم دین برف اینجا واینین برفباری را؟ خوب برف زدار ماشاءالله. ماشاءالله. بوریا میتا. یار بسیار خوب ٹھکانه یو. ایلا بایا. و نو آدم آکنیه. السلام علیکم. السلام علیکم. سال دی. و نو دو نفر. نمونجی؟ نو نمونجی. خو؟ انزیر اموری بیاز بله سرشی. سامان سامان گفت سامان. امیه سامان؟ سامانار گرفته بیا. بوری ما شمور ببرم. اونجی بوری دیگه ٹھکانه. او جایرم از او پیش ما ویدیویشی جور کردم. اون بسیار خوب ٹھکانه یا. بالکل بقدی قدر یک اتاق وری است. بوری که اورم بچه خراب نکده باشه. اون ماشاءالله بچه زیاد طرف کوتل رهیه. یعنی ای بچه هم در اومایه. طرف کوتل رهیه. یعنی زیاد بچه هم در تام برفکری مونن از برف انجوای مونن. نه مافتیم دلشیا. مافتینا روزم دلشیا که برشونه. تو مگر آورا نمیله. مگر آورا نمیله که برشونه. درو سرکشک مونه روزم. شما ای کریتا گرفته کجا رایی شدین؟ بال. بال؟ آره. ماشاءالله ماشاءالله. یعنی ایشرم خورده روی پوت کده. یعنی ده دیگه ٹھکانه رسیدی. باین. السلام علیکم. چی حال اول؟ خوب هستین؟ یعنی ای ٹھکانه. این ماشاءالله خوب جای است. خوب ٹھکانه یه. 3 نفر اینجا ششته. یه نه باین. بیاینم زنجی تاشو. یار این 3 رفیقا ششته. میشین شما یا مورین؟ اینا رایه باین. بیا رایه اینا. باین یار بلیزی جایم مو کلو خواری کدی جور کدی خو؟ امی جایم بچه همدن بیرنکاری کدن. بجای باید کم جور کنه خواری کنه ما این بیرنکاری مونه خو؟ یه نه توخ چی خوب جایه. توخ منیش آتیش داخ کدن. خوب جایه نه؟ اون توخ یاره امینجیم اینا بالکل د سنټری غار کې است آتیش داخ کدن. جای میله کدن توخ. یه نه خوغه. یه نه ای خوب روشندانم داره. اینجی روشندانم داره. بعضی نه اینجی بخاریم داره. جای آتیش خو اینجی است. یعنی اینجی موجور کده ده کنجک چوله. یعنی جای آتیش. یعنی بخاریش یا بال. یعنی جی اگر آدم بمبا فیٹ کنه بمبم فیٹ میتنه تاکی منی غار دود نه دود از مابینی بمبا از مابین زی غار که است سیده بیرو بوره. مگر بچه همدن توخ بالکل
در سنتر اینجی آتیش داغ کردن بالکل در غول غار. ماشاءالله مو ترشه بقد یلمدار روڈ وری توخ مردم زیادم ده بورین چرنه مورین کنو صفایی میخوایا ونو قوغار بگرین ده سایت کنین سایت از غول بالکین نه چای که چای که او سال دی شینه چای دی ها شینه چای که او ماشاءالله ये बर्फ का मौसम है वैसे शने चाय कैसे मजा नहीं है इस मौसम में इस बर्फबारी में शने चाय मजा कहे ها وګوره دا ترماس دی دا مری آباد دی یا نصیر آباد دی نصیر آباد دی و نصیر آباد دلته نصیر آباد دی یعنی قوغار بالکن نه و اونج da kunjak belin اونج جایش یا و صفایی کنین یعنی جی ټینټ زده میتنین ها نیره صاف کنین تو احساس نداره نه بچه اونج da غول آتیش داغ کردن اینار بالکل د سایت کنین اونج جای چوله است بس بالکل ټینټ خو زده میتنین از غول بالکن آتیشه چرا نمایین یار چی خوب جایه یار تو چی خوب ٹھکانه شمار گفتم ما اونو کم صفایی کنین اور ما گفتم اونو قوغار از غول بالکنه د سایت کنین نه اونه کلان جایه نو خوب یک چند خوب زده موشمانی ازی ایره قوغار بالکن یاره تو خون جای قوغ گرم هم ده چند که دیه نه که خوشین دیگه قبرغایشم خوب گرم مایه تو خوب زمین گرم هم ده نه قوغار بالکنین دیگه خاد منی چند کی است گرمی کدین خاد کالارم لوچ کدین از گرمی تو بچکچا مای بیرن کاریمونه یار بالو جایم مو ټیکانه جور کده نه حالی ما رفتم یندوالشم گفت مو اونچی بوری رفتم یک سنگ انداختد منیشی نه بسیار کلو سنگ انداختد بچکچا اینا نونوا ممده ماشالله نونوا وا نونوا ریزه کوپی ما اینا پورا چیمی نونوه تو اونا تاینیشی موگا ریزه نونو چیزا برف فرمونین یعنی برف آوکین گرمی کدین کوڑا لوچ کن دیگه اون موگا مو گرمی کده گرمی کی کدین کوڑا لوچ کن دیگه یار او تا بد گپ نگی
خوب جایه نه؟ خوب جای ماما یار اینجی بچای رسنگو کشتر کنیم آی رزگو کهی بود یار کلانه بود آلی آتیش داغ کدد ندیدین بر شد یعنی تا بوده بکن مسا کچرایش بیرو برکن اکرتا بیرو برکن پرتاو کن اینجی آدم یار شاوشچه کنم مزه میده نه؟ بسیار خوب جای تو اینجی آتیش داغ کنه یار روشندان داره بخاری داره روشندانم داره بخاریم داره او بیرو برشین یار خاک باد شد ماسک هم نزدین ماسک دین نه پچو بگیرین پیچ کن التاف بیاک دفع ما این سبب خدچم ما امیر بیگر التاف ما امیر بیگر التاف کلان خوبی ازیه که نزدیک هم است نه؟ پلاشتیک هست پلاشتیک ما هم کشتر او که ختم شونه برما نزدیک آدم از برما او میره نه؟ اون یک آدم از اونجی سرکشک مونه تو؟ نه یه اینجی سرکشک مو کد اینجی ضرورتی چند هم نیان؟ چند آوردین؟ خو این داره و اینا صفایی مون هر کس که باید میتا صفایی کنه چی قدر خوبه؟ تیش په جنګ کې بیا نه سره جوړیږي یار مال از اینجی مورم توخ مر نشانه نکن خو بگینه نه خوب شکار ها خو توخ مر نشانه نکو او کم زوری دیگه یار بچاو شد اونو بچار میزنکی دتایا اونا شمار زده نمیتنن تو اونا دتایا اونا اینار زده نمیتنن حالا ده دمنه ټولش ده گویش میلگه نه نی بچاره میزنه اینا دتایا اینا اونار زده نمیتنه نمیرسه شما اونار زده میتنین؟ بالم درایین حالا دیگه تا بال نم دین چندن اون از عجیشم نم نمارزد خو سیلیش مرا میر دادینن اینا را ٹکانه نشان دادم سیلیش مرا میر داد مرا قد گوله زد توخ کتو سیلیش مر دادینه نه همو زد او سیله امزو بود که ما شمار ٹکانه نشان دادم نه توخ سیلیش مر داد قد گوله سیده دا پشتیم زد یعنی اردو مورا پور میگره حالا بورین اونمو بچر دین که پتو پیچ کده خو اونمو مر زدد حالا بور حالا نان اونمور ده اون ساجی از اینانمونه باز در عمر زده رایگن
و بچه دستایت یخ نمونه؟ دستانه چر نمو بشی؟ دستانه تسکنو بی دستانه خوبه خب به دستانه خوبه اوه شما دیگه برف پروف هستین های اینا برف پروف موگه دستای ما یخ نمونه موگه بغیر دستانه خوبه اون زاجی از اینا نمونه تبالی مر زده رایه گولیش مایه درو تو رفته اور نزدی؟ ها چرا پر ما نگرفتی؟ تو تامون از گیر تو او از گیر ریزه بچه تو تامونی ها از گیر ریزه بچه تو تامونه نه نمیا نه نمیا نه نمیرده وانا ترمزنا وانا مقام بخرة خالي وانا دتا وانا يا وانا مقام خالي بخرة وانا دختروم درو بالم درایه ها دختروم درو بالم درایه تبه بخت دخترویا دین وان تبالی مرقد گوله زده رایه اینا ما ټکانه وردم نشان دادم اینا علی مرقد گوله میزنن اینجی فرمانی مولای کائنات امام علی علیہ السلام د یاد امامات مگر جس کے ساتھ احسان کرو پھر اس کے شر سے بچو تو باز گوله شیامات این ماشاءالله مردم زیادم دن از برفباری لطف اندوز مشن انجوای مشن وونه باز زدی به بخته یعنی گرمیم بر شد یعنی روز شمور نشان بیدم آوردم ایده شدو شد روز بر شد پیشتر شمور نشان دادم که روز درو سرکشک موکت از پس آور آخر بر شد